غذاها رو فوراً از یخچال خارج کنید، چون ممکنه همون مواد غذایی سالمی که با خیال راحت میخورید به مرور باعث سرطان، دیابت و بیماری‌های خطرناک گوارشی بشن. شاید باور نکنید، اما نگهداری اشتباه بعضی از مواد غذایی میتونه ترکیبات سمی و مرگبار تولید کنه. بله، غذاهای سالم و طبیعی اگه توی شرایط نامناسبی نگهداری بشن، میتونن تبدیل بشن به یه تهدید خاموش برای سلامتی شما. پس آخر ویدیو با من همراه باش، چون میخوام بهت نشون بدم که کدوم یکی از غذاهایی که هر روز میخوریم نباید داخل یخچال نگهداری بشن و چرا. همچنین درباره اتفاقاتی که برای میوه ها و سبزیجات داخل یخچال میفته و باعث فساد و از بین رفتن مواد مغذیشون میشه هم توضیح میدم. و از همه مهمتر در ادامه میخوام بگم کدوم مواد میتونن به چه نوع سرطانهایی مرتبط باشن و چطور باید مواد غذایی رو درست نگهداری کنیم تا جون خودمون و عزیزانمون رو در خطر نندازیم. پس لطفاً قبل از تماشا ویدیو رو لایک کنید و اگه مفید بود عدد 1 رو برام کامنت کنید. اولین غذایی که هیچ وقت نباید در یخچال بذارید سیب زمینی خامه. بله درسته. شاید تا حالا هیچ کس بهتون نگفته باشه، اما وقتی سیب زمینی خام رو داخل یخچال میذارید، نشاسته موجود در اون خیلی سریعتر به قندهای ساده تبدیل میشه. و وقتی شما این سیب زمینی رو میپزید یا سرخ میکنید، این قندهای ساده تبدیل میشن به یه ترکیب سمی به اسم آکریلامید. آکریلامید همون ماده سمیه که وقتی نون یا سیب زمینی میسوزه و رنگش قهوه‌ای یا سیاه میشه، تولید میشه. این ترکیبا پر از مولکول‌های مضر و مخرب هستن که باعث استرس اکسیداتیو در بدن میشن و سلول‌های بدن رو تخریب میکنن. و یه نکته مهمتر اینه که وقتی سیب زمینی خام رو در یخچال بذارید، مقدار آکریلامید تولید شده از اون حتی اگه نسوزه هم بیشتر از سیب زمینیه که بیرون نگهداری شده. و این در دراز مدت ممکنه باعث سرطان‌های تخمدان، رحم، کلیه و مری بشه، چون آکریلامید به شدت سرطانزاست. یه مشکل دیگه هم اینه که رطوبت بالای یخچال باعث رشد قارچ و کپک در سیب زمینی میشه و سریعتر خرابش میکنه. پس بهتره سیب زمینی رو در بیرون جای خشک و خنک نگهداری کنید. دومین ماده غذایی گوجه فرنگیه. سرمای یخچال باعث آسیب بافت داخلی گوجه میشه و طعمش رو هم خراب میکنه. این سرما فقط شکل ظاهری گوجه رو تغییر نمیده، بلکه به یکی از مهمترین ترکیب‌های داخل گوجه یعنی لیکوپن آسیب میزنه. لیکوپن یه آنتی اکسیدان قویه که نقش مهمی در کاهش استرس اکسیداتیو و پیشگیری از سرطان داره. و یه نکته طلایی اینه که گوجه فرنگی پخته لیکوپن بیشتری تولید میکنه که برای بدن خیلی مفیده. پس گوجه رو در یخچال نذارید. اونو در یک سبد در دمای اتاق دور از نور آفتاب و گرما نگهداری کنید. و مهمتر اینه که هیچ وقت گوجه نارس و کال نخورید، چون حاوی ترکیبی سمی به اسم سولانینه که برای بدن مضره. گوجه باید کاملا قرمز و رسیده باشه تا لیکوپن بیشتری داشته باشه و همچنین سالم باشه. و قبل اینکه بریم سراغ غذای بعدی، لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و عضو خانواده ما بشید. سومین ماده غذایی رایج که اشتباهاً در یخچال نگهداری میشه، نان هست. خیلی‌ها فکر میکنن اگه نان رو بذارن داخل یخچال دیرتر خراب میشه، اما کاملا اشتباهه. هوای سرد یخچال ساختار نان رو از بین میبره و نان سریعتر بیات میشه. از نظر میکروبی هم رطوبت یخچال باعث کپک زدن سریع نان میشه و کپک ها هم میتونن قارچ‌های سرطانزا مثل آفلاتوکسین تولید کنن. بهتره نان رو در جای خشک و خنک و دور از نور آفتاب نگهداری کنید و فقط به مقدار نیاز مصرفی. و به جای یخچال میتونید نان رو فریز کنید. یه نکته طلایی اینه که وقتی نون فریز میشه و بعد با توستر یا حرارت ملایم گرم میشه، نشاسته مقاوم توش تشکیل میشه. این نشاسته میکروب‌های مفید روده رو تغذیه میکنه، هضم رو بهبود میده و قند خون رو آهسته‌تر بالا میبره. اما مهمه که نون رو نسوزونید. چهارمین ماده غذایی آووکادوست. یک میوه خاص که نباید در یخچال نگهداری بشه. چون سرمایه یخچال باعث میشه بافتش تغییر کنه، تلخ و سفت بشه و روند رسیدن اون رو متوقف میکنه.
سرما همچنین آنزیم‌هایی که مسئول رسیدن آووکادو هستن رو مختل میکنه. راه درستش اینه که آووکادو رو در دمای اتاق جای خشک و دور از نور خورشید نگهداری کنید. و یک نکته طلایی اینه که اگه آووکادو رسیده باشه میتونید اونو فریز کنید و بدون اینکه مواد مفیدش از بین بره بعداً مصرف کنید. پنجمین ماده غذایی موزه. موز هم نباید در یخچال قرار بگیره. پوست موز به سرما بسیار حساسه و خیلی سریع سیاه و له میشه. این به خاطر اینه که رنگدانه‌های طبیعی پوست موز در دمای پایین یخچال تجزیه میشن. سرما همچنین باعث میشه بافت داخل موز هم تغییر کنه، نرمتر بشه و آنزیم‌ها و مواد مغذی داخلش هم کاهش پیدا کنه. برای نگهداری بهتر موز، ساقه اون رو با یک تکه کاغذ بپیچید. این کار باعث میشه گاز اتیلن که مسئول رسیدن میوه است کمتر پخش بشه و موز دیرتر برسه و له نشه. و در نهایت سیر. سرمایه یخچال و رطوبت اون باعث جوانه زدن سریعتر سیر میشه و ساختار داخلی سیر رو تغییر میده و در نتیجه ماده اصلی سیر یعنی آلیسین از بین میره. آلیسین همون ترکیب ضد سرطان و ضد باکتری قوی در سیره که خواص دارویی زیادی داره. بهتره سیر رو در جای خشک، خنک و دور از نور نگهداری کنید، نه در یخچال. نگهداری اشتباه مواد غذایی سالم میتونه اونا رو به ترکیبات سمی و تهدیدهای مرگبار برای سلامتی تبدیل کنه. با دونستن این نکات ساده ولی مهم میتونیم از سرطان، دیابت و مشکلات گوارشی جلوگیری کنیم. برای سلامت خودت و خانوادت همین امروز این اشتباهات رایج رو کنار بذار. حتما برام بنویس کدوم یکی از این غذاها رو تا الان اشتباهی توی یخچال میذاشتی. و اگه این ویدیو برات مفید بوده لطفاً لایک و سابسکرایب فراموش نشه.